سلام علیکم دوستان عزیز. این از یکی که من در حالت حجامم نمره حجامم نمیمونم. یک خبر خوش دارم دوستان مهربان. یک مینوت التماس پنج کنه این نظوان ویدیو فهمیده. دوستان عزیز در پرسپیک میر الحمدلله که شما میدونید تراویح رفته سوده هر روزه در هر مسجد قاری سیرت الله که یکی از بهترین فرزندای فرزانه تاجیکستان است، قاری بهترین مسلمان الحمدلله ماشاءالله است. 15 روزی آخره انشاءالله به خواست خدا اگر راضی باشه چی میگذرونه همین تراویح پول نسی ختم میگذرونه در پرسپیک میر. کدیمت که مقصد دوست میداره به خاطر خدا قاری سیرت الله میخواد که از قفاش نماز بخونه یا که پول نسی چی میگن امو ختم بگذرونه. دوستان عزیز بیایید پرسپیک میر بیایید افیشال نه اینا برادرو مقصد زنگ زدن ما انیق دقیقش کردیم بعد ویدیو کردیم که دوستان مهربان قاری سیرت الله انشاءالله هر بیگه هر تراویح در همون پرسپیک میره. اما یک صف فراموش نکنید دوستان عزیز که همون جا که میای خواهش میکنیم ما میدونیم همون علما ها و قاری ها و ملا ها ما دوست میداریم حرمت عزت تاجیکی ما همه وقت هست، اما آداب و اخلاق مسلمانی و تاجیکی فراموش نکنید. همون قاری ها میبینید طلپه میفورد و ایش سلام کنه صورت بگیره نگاه کنه هر یک چیزی که ما میکنیم نسبت همون قاری بدونه که یعنی دوست داری ما میکنیم طلپه میکنیم زلال به همون قاری میشه و ارگانو و اینترس سواد میکنن برای چی خختم بفهمه که چیز همین زلالی آینده و فکر کنه که چی زلالو میرسه به اون قاری. خواهش میکنیم دوست میداری به خاطر الله در حقش دعا کنه پروردگار که هم خیلی فخر مسلمان و فخر ملت تاجیک است در همین شهر غریب که در مابین همین دولت دنیایی که هست ببینه که تاجیک هم یوران ختم گذرونده است خصوصا قاری سیرت الله که دنیا میشناسه. کدیمت که میای پرسپیک میر بیای التماس و خواهش میکنم که آداب فراموش نکنید سلام علیکم در حقش دعا کنید انشاءالله. وقت ساعت شد روز ایروزها و میخری خطیش میکنید در حالت برمدن شای ماشین طلپه میکنید ای برمدن طلپه میکنید این آداب مسلمانی نیست خصوصا در رمضان و برادرم یعنی که تای گپش نیاره اومده فخر ما است الحمدلله منش نماز بگذاره. بعدم دوستان عزیز خواهش میکنم یک سیلکه در تای همین ویدیو این رکلام نیست یک سیلکه در تای همین ویدیو میمونم هم در کامنتاری هم در تای اپیسان ویدیو التماس بدروی این هم یک فخر تاجیک قاری بچه برادر ما هسته که یعنی که آزمون داره اگه یک صلاح با گفتم که همو ذوق همو گودکا را برداشتن همو استاد چای کسی ویدیو بسیار پرسموتر بگیره من توفاش نمیدونم 15000 میته یا که یگون پدرکای کلامش میکنه شتابی همو قاری با همو قاری بچه هم دودر فرزند فرزانه تاجیکستان چه میگم با خشنود شوه و حرکت کنه با قرآن بسیار بخونه التماس همو ویدیو همه بدروی پد پیسات سرم نکنه لایک بمونه پدیلیت ساش کنه یا کامنتر خوبش بنویسه تو هم دودرک دلش شاد شوه. این رکلام او دودرک نبود پروس این دیده قاری سیرت الله قاری است انشالله این هم فرزانه چی میگم فرزندی فرزانه تاجیکستان با آینده قاری شوه با هم خیلی فخر ملت خود مشوه فخر مسلمانان شوه. خدا نگهدار. این ویدیو را نه نامر موندم نه رکلام هیچی فقط به خاطر خدا به خاطر برادرم قاری سیرت الله کردم و بچه‌ک میده. خدا نگهدار. رفتیم بخشش.